سلام یلا. بنای خشتیه انگار مسلح حساب میشه. روغن دنبه به چی اضافه می‌کنید الان؟ پیاز دو. از روی زمین که شروع میشه گنبده انگار. شاید مثلا بیشتر 99% خاکه. شروع کردیم حالا با گل کار کردن. گل خود گل ما نه که تب بکنه خود روغن بندازه برمی. اینا میگن کالجوش، ما میگیم کجوش. این یکی که داره آماده میشه همینو با سنگ هم اجرا کرده. مثلا سقف هم که میبینی سقفش هم با سنگ خورد. فضای دستکنده بوده. شما الان بیاید پایین اینجا، این فضای اقامتی ماه. بربری شد. بربری گردا. چه اتفاقی افتاد؟ این یک وعده خوراکی ما اینجا توی روستا همین بوده. سلام یلا. قربون شما سلامت بشی. چه خبر؟ چه عجب این برا؟ خوب است انشالله. سلامت بشی. خسته نباشید. ما ما کجا اومدیم الان؟ والا شما اومدید دیگه فکر کنم آخر دنیا دیگه. میبینید خب بمب بسته. اومدید روستای مرور. بله. اینجا روستای مرور. بله. بعد جالب شما آقای؟ من طاهر هستم. ابوالفضل طاهری. آقای طاهری. جالب بود. من یه ساز خیلی زیبا دیدم اینجا. آره. چه داستانی این سازش؟ این ساز سوپر ادوب به گفته خود مرحوم نادر خلیلی یادگاری ایشونه در از سبک اجراش که ما سال 96 خودمون شروع کردیم ساختن و حالا معروفه به ابرخشت و یکی از بنای خشتیه انگار مسلح حساب میشه که توش سیم خاردار داره. چند تا دونه هم داریم. الان اگه بخواید خامش رو ببینید اینجا میتونید خامش رو ببینید که بچه‌ها اجرا کردیم توی یکی از کارگاه آموزشی که داشتیم. آره وقتی اجرا میکنیم این سبکی میشه. حالا میریم داخل خودش هم میبینیم. آره اینجا ببینید وقتی اینا گونیاش دیگه پاره شده، گل حالت دونم باد باشه، گل نمه که میره توی گونی هم به صورت نواری هست. از رو زمین گذاشته میشه همینجوری فرم خود دایره و کوبیده میشه. وقتی کوبیده شد یه رشته سیم خاردار میفته روش که الان اینجا هم پیداه. سیم خاردار برای اینکه نلغزه و دوباره رجا رو هم دیگه سوار بشن و این ساز رو نگه داره اگر زمان مثلا حالا زلزله چیزی بود و به این سبک چیده میشه رو هم. اینو حالا مثلا یه 2 سالی هست که کار کردیم. یکی از جای زندگی ما بوده قبلا. ببین گرمایش و سرمایش خیلی موضوع مهمی بوده توی زمانی که به اصطلاح زندگی اینجا. آره اینجا دمای ثابتی داره دیگه توی زمین و خیلی هم شاید راحت تر بوده. کندن خونه راحت تر بوده تا ساختن خونه. بدویایی که مثلا حالا شروع میکردن از اول راهسازی و خونه سازی خاک برداری راحت تر است. خیلی بله. حالا بریم اون ساز اصلی رو ببینیم. بله بفهم. بفهم. ساز اصلیه. بله این سازی که سال 96 من به پیشنهاد یکی از دوستام که اهل همین میبود مهندسه، آقای مهندس میبودی، ایشون پیشنهاد داد که اگر میخوای فضای اقامتی استفاده کنیم، چون سال 94 کارو شروع کردیم اینجا اقامت کارو دیگه، ایشون گفتن که اگر میخوای فضای اقامتی جدید چیزی اضافه کنی بیا این سبکو کار بکن. من نمیشناختم. بعد از اینکه اولین بار از ایشون شنیدم این کلمه ابرخش و حالا سوپر ادوب رو که ما شروع کردیم یه مقدار تحقیق کردن اینا، دیدم داستان خیلی جالبی داره، خیلی سازگاره با محیط زیسته و کلا گل شما مثلا این ساختمون به هر دلیلی خراب بشه یا خراب بکنی همینجا میتونی دوباره پخشش کنی و توش کشاورزی کنی. بله یه سازی که به اصطلاح دیدم خیلی سازگاره با منطقه و محیط ما. بله بله بله. حالا یه کارایی هم داخلش انجام شده که بریم با هم دیگه ببینیم. بفرمایید. عرض کردم از سال 96 که شروع شد دیگه، یه سری بچه‌ای هم اومدن دیدیم علاقه‌مند به معماری اینا بودن، خواستن توی مشارکت داشته باشن تو کار
ما اینجا رو دیگه با حالت یه کارگاه باز گذاشتیم، یعنی هر از گاهی یه کارگاه میذاریم، کارگاه آموزشی، میان بچه‌ها کسایی که علاقه دارن آموزش میبینن ساخت اینا رو. و این کاری هم که الان جدیدن انجام شده، حالا نقاشی تذهیب هست که یه دوست هنرمندی داریم، ایشون اینجا هستن و میبینیدشون احتمالاً. حالا بریم داخل اگه وقت داشته باشی. از راه رسید و پذیر چیزی بکنیم. این ساز اصلا خاصیتش همینه، از روی زمین که شروع میشه گنبده انگار، یعنی گنبدی که شما بالای یه مثلا مسجدی جایی میبینید باید روی ارتفاعی سوار شه، در حالی که این گنبد از روی زمین، به خاطر همین هم ایستایی بالایی داره تا زمان زلزله. یعنی از روی سطح زمین گنبد شروع میشه، بله، جمع شدن و به صورت همین شکل جمع میشه تا بالا. الان این فضایی که دارید میبینید اینجا یکی شومینه داریم، حالا کاربردهای شومینه ما رو میبینید دیگه، ان شاءالله تشریف داشته باشید، وقت داشته باشید، بالاخره تو همین ما قرار آشپزی کنیم، میتونیم کماج و نون بپزیم. و اینجا مثلا یه فضاییه که بادگیر براش گذاشتیم، این فضا الان از اینجا بازه، دهنه بادگیر از بیرون هم میتونیم ببینیم. بله. این قسمت هم حالا وقتی که تخته بخوره اینجا جدا بشه میشه حالت جای کمدی برای رخت خودش. بله. الان این فضا هم قراره بشه یه حالت حموم سرویسی که اینجا میشه خودش یه اتاق مستر کامل. اینم کار همین دوست به اصطلاح مهمان ما که رابعه خانم که کار تزییب انجام داده، کمکی بکنه اینجا به اقامتگاه و می‌بینیمشون، میریم حالا ان شاءالله. این همون گل در واقع. بله، ما گل رو زدیم، سطح گل رو زدیم. اینو حالا مثلا یه طرح گلبری انگار، همون گچبری حساب شما از قبل از گچبری گلبری هم داشتیم دیگه. ما اینم گفتیم به این شکل در بیاریم، حالا یه ذره تو گل کنده شده، اینا هم یه گلای رنگی مال خاص منطقه خود ماه، اینم دیگه توشون اومده این کار انجام داده که حالا هنوز کار داره روش تکمیل بشه ان شاءالله. اینم یه کلا سازه‌اش از چی تشکیل شده؟ از چه مثلا؟ ببینید میشه گفت 99 و شاید مثلا بیشتر 99% خاکه، اصلا چیزی نداره دیگه، فقط گونی و سیمخوردار. مثلا شما هر رجی، بله، سنگ هم که دورچینه. این سنگا الان بعد از اجرای خود سازه ما به عنوان پشت بند گذاشتیم که اگر آره دیگه به اصطلاح چیز ساختمونا، پای ساختمونا تو زمان بارندگی اینا نم میشه، محل آسیب ساختمونه. نه اون خودش کامل روی گل ساخته شده اومده بالا. اینم بله اینم توی یه تور 2 روزه که به اصطلاح بچهای کارگاه 2 روزه، به اصطلاح ورکشاپی بود برای بچهای معمار بودن، همه بود 24-5 نفر بودن، تو 2 تا 4 روز اومدن، یه بخشی تا اینجا اومد اجرا شد. این قسمت بالا و سردر اونجا هم من اونطوری که الان متوجه شدم در واقع اینجا بحثی که بچه‌ای که مثلا تو بحث خونگردی و حالا اکوتوریسم و حالا هر کی چیزی که اسمش رو علاقه‌مندن در واقع مشارکت میکنن تو ساختن. بله، اصلا میان اینجا تو خود ببین توی یه فضای کارگاه واقعی قرار میگیرن. ببین مثلا شما بحث آموزشی هم دارید. بله مثلا کارگاه آموزشی که معمولا ورکشاپایی که برگزار میشه یه سازی رو مثلا مثل اون ما برای بچهای دبیرستانی انجام دادیم. اون مثلا بچهای دبیرستانی مثلا میان یه همچین سازایی رو معمولا تو کارگاه میسازن، بعدم خراب میشه. ولی ما کارگاهمون چون اینجا همینطوری در حال گسترش و داریم کار میکنیم، کارگاهی واقعی، یعنی کسی که میاد توی یه فضای واقعی قرار میگیره، همه چی نه اینا الان ساخته شده بله، قرار همشون با تکمیل بشن و استفاده بشن. حالا بحث اکوتوریسم آوردید، جالب شد. اصلا از همینجا بیاریم یه کار دیگه که بابا گردشگرامون انجام بدیم، حالا که چای هنوز بهت ندادیم بیا بریم یک بریم حالا که رسیدیم به اکوتوریسم برسیم به اینجا. بفرمایید. ببخشید من جلو برم. این چند تا کارگاه یادگار بابا بزرگ و عمه، از اینجا شروع میشه تا اون درختای انار و اون قسمت خونه و اقامتگاه اینا اون بره. آره اینجا الان این کارگاه تازه کاشتیم، هنوز ساز نشده. اسفناج و چغندر و سبزی خوردن و اینا تو اون کورته. این کورته هم خب شلغم بوده که بیشتر شد الف حرف و شلغم اینجا داریم. حالا کاری که مثلا شما فرمودید برای اکوتوریسم، یکی از کارهایی که ما اینجا انجام میدیم همینه. ببین میم اینجا البته یه ابزاری هم داریم ما بهش میگیم میخ شلغم کنی که حالا نیاوردم من. ببین این یکی از کارهاییه که ما اینجا با مهمونا انجام میدیم. شلغم اینجا همه میان خودشون میکنن و میریم اونجا بار میذاریم. الان میخوایم همین کارم با شما بکنیم. الان با دوربینو بدی دست من، شما مشغول. من اندازه خودم شلغم کندم. اگر میخوایم من بار بزنم برای خودم، شما اگه میخواید بسم الله اینو بدید من ببینم من بلدم بگیرم. بسم الله. کنم اگه کنم اینجا باشه. ببین آره همین دوتا، آفرین.
نه ماشاءالله صاف رفتی سر اصل. به به شلقمون بزرگتر. شلغم بزرگتر کردم. دست درد نکنه. بفرمایید. من فکر کنم شما یکی اون بغلش هم زحمت بکشه. خب آقا من فامیل شریف شما رو نپرسیدم. من فؤاد هستم. آقا فؤاد شما فردا با یکی کارت ملی تشریف بیارید دیگه اصلا اینجا حتما دستش خدا عشقتان نکنه. بشین. بله. نه، ببخشید جالبه. من شوخی میکنم از راه. تجربه جالبه. آره ببینید این الان فرزاده هستن؟ بله بله فرمودین دایی؟ بله اسمش ریحانه. ریحانه چه خبر دایی؟ هیچ خبری نی. بیا اینو بگیر زیر بغل برام اینجا به بزرگاده. باشه من دوست شبم بکنم بریم بارگذار. خب آقا فؤاد من معطلتون کردم. با هم بریم یک چای بخوریم. بله. بعد دیگه ان شاء الله اونجا اون قسمتی هم خونه قدیمی اینا ببینیم با هم دیگه و دیگه ان شاء الله هستیم خدمتتون. بفرمایید. این کارگاهی هم که الان اونجا دارید به همون شکل. بله این هم یکی دیگه دستکنده. همون دستکندی که اونجا با هم رفتیم دیدیم. این هم دستکنده. این هم یکی از جای فضای قدیمیه که حدود 90 سال پیش با بزرگ من کنده اینجا رو. آره. ببین این سیستمی که ما اونجا باهاش خونه ساختیم همین سیستم اینجا اومدیم باهاش محوطه سازی کردیم یا لندسکیپ که حالا معمارا میگن. آره و مثلا این درخته بود تو این فضا. ببینید این درخت بود ما اومدیم دور درخته رو این حرکت انجام بدیم. ببینید در غذا همین چند پری روز بود یه دوستی رسید اینجا مثلا با خودش یه دوستی آورد. ببین کارشو من که میگم اینجا میام بچه‌ها دلی کار میکنه هر کاری میکنه. ببینید این کار دیروز هنوز تکمیل نشده. حالا ان شاءالله میبینیدش. آقای دین روی این دارن کار میکنن. اومد اینجا رد شد گفت این صوتون چیه اینجا؟ این خیلی خوبه. گفتم برای چی خوبه؟ گفت صاحب کن یکی رفع قلم تیشه برداشت شد برای خودشو شروع کرد مثلا یه صبح تا بعد از ظهر کارشون تا این لحظه ولی تکمیل نشده. این الان نقشه رستم ها میبینید این شاخه بالای کلاه خود رستم خودش یعنی بعد از اینکه چیز آره بعد برای من توضیح دادم چقدر جالب. بعد چه جالبه که مجسمه سازا هر چیزی رو دارن یه چیز شکلی کسی میبینن. خب برای یکی چای کتری نا بگو نه بگو بیا آماده کنم برای چای یکی صبحونه بذاره. ها بگو ناشه میخوام بدم که نه بگو برای ناشه بیا. این فضای اصلی که گفتم اصل خود اقامتگاه بوده و کار بابا بزرگه. این یکی اتاقه. اون صفه هم این ورم یکی دیگه اتاقه که حالا پرده زدیم بچه‌ها میان توش هستن شب سرده پرده زدیم جلوش و این فضا هم فضای حیات اصلی اقامتگاهه. خب حالا اون قسمت رو رفتیم تو خونه دیدیم. اینم در تقریبا فضای اصلی ورودی اصلی ما این میشه. حالا بد نیست اگر شما که اون دوتا دستکنده رو دیدید این یکی که داره آماده میشه بیاد ببینید که سقف سنگی داره از بیاد حالا سقفش رو ببینید فعلا این فضای بیرون ببخشید بفرمایید. حالا بر کار به اصطلاح گل و خش چون گفتم اینجا سنگم داریم و اینا همینو با سنگم اجرا کردیم. مثلا سقفم که میبینید سقفش هم با سنگ خورده همش کلا. و در اصل این فضای اصلیش فضای این پایین بوده فضای دستکنده بوده. شما الان بیاید پایین اینجا این فضای اقامتی ماه. میخواید بیاید رخت خوابم مهمونامون رفتن گذاشتیم اینجا بچه‌ها باید بیان برن عوض کنن. آره این فضا اصلش فضای اقامتیمون اینجا که حالا این نور طبیعی خودش اصلا ما نوری هم بهش ندادیم. یه 3-4 دقیقه که بگذره شما همه چی می‌بینید چشم آدم عادت میکنه. این قسمت حالا همین چون فضای باز جلوی این بوکنا یا مردخونای ما این یه دایره شکلی بود که یه ذره گودتر بود. خب حالا ما شب ان شاء الله اتفاقا قرار بود امروز با بچه‌ها یه سری مهمونایی که داریم گفتم این کارو موفق و قرار انجام بدیم قراره اینجا یکی آتش تونی درست بکنیم و آره جای آتش درست کنیم و تو همین سقف هم ان شاء الله دودش در میاد و همینجا می‌خوایم شام ان شاء الله همینجا هستیم. شام همینجا دوره هم هستیم ان شاء الله. خیلی خیلی بزرگتری هم هست. بله این از 5 متر بیشتره قطر دایرش. آره اینا لوازم ان شاء الله شب کاریش داریم همه اینا رو. بفرمایید دیگه وقت صبحونه جناب آقا فؤاد عزیز. بفرمایید دیگه وقت صبحونه.
یاره دیر میشه. بفهم بفهم. سلام ماما، چه خبر؟ خوب هستی؟ مادر آقا فؤاد. سلام. خوبی مادر؟ آره سلامتی انشالله. سلامت خوش اومدی. چه جای قشنگی داری؟ سلامت چشم خشیم میبینه. خیلی ممنون. سلامت سلامت باشی. باشی انشالله. بفهمه. بله. مادر با زحمت بکشیم مهمون رسیدن سرزده و خیلی هم خوش اومدن و خبر نداشتیم با چیز کنیم. یکی برنامه‌ای که به اصطلاح صبحونه ناشته بذار. بفهم شما جلوش اومدن. نه شما جلوش اومدن. بفهم. بفهم خوش اومدی. خدا آمد بفهم. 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 خب آقا من فکر میکنم دیگه باید دور میخوامش کنیم. ما حالا چون سبک کارمون خود سبک زندگی روستایی و اقامت و داستانامون داستانای همون اکوتوریسم و بومگردی داره انجام میشه. یه وقتایی مهمونای ما حالا یا به صورت کارگاه یا به صورت مثلا گروهی میان اینجا، در حد مثلا نهایتا هم 20-25 نفر هم بیشتر اصلا ظرفیت اقامتمون هست و توان پذیراییش که دیگه بیشتر شلوغ بشه دیگه درست نیست توی بحث بومگردی هم که بتونیم ما خدمات درستی بهشون بدیم. زمانی هست که مثلا این اتفاق میفته دوره مثلا یه 20 نفری آدم 15 نفر 20 نفر میشن، ما یه فضای بزرگی رو خواستیم که حالت دوره همی باشه و بتونیم حالا هم دوره همی نشستن برای غذا خوردن، یه وقت سرمایی گرمایی این داستان اومدم اینجا رو. البته که حالا میبینید کل فضای بازیه انگار. این حکمه آلاچقی داره که ما اونجایی که صبحونه خوردیم میبینید شما گوشه حیات همیشه بود بیرون از محوطه خونه یه جایی بود که اگر مهمونی میومد و میخواست مثلا اونجا پذیرایی بشه میومد تو همون مثلا آشنا بود یا نبود اون قسمت میمون تا یه کسی از خونه بیاد بیرون. ما توی اون فضا اونو مثلا انگار کپی کردیم اینجا و بزرگترش کردیم و برای اینکه محفوظ باشه از گرما و سرما دور تا دورش رو شیشه گذاشتیم. این حالت مثلا سایه بونه خود ما، حتی سقفش هم تلق زدم که مثلا هم نور داشته باشه و من فکر کنم خیلی از چیزهای حالا دوستانی که از نقاط مختلف مثلا ایران میان خیلی چیزای فرهنگی هم اینجا اتفاق میفته. خیلی از بله در واقع سنت ها و انتقال این سنت ها و با هم دیگه گپ زدن و مثل اون بازسازی اون شب نشینی‌های حالا یه بخشیش رو شب می‌بینیم ان شاءالله. شب بس می‌بینیم. آره یه بخشیش شب می‌بینیم. و دوستان الان معرفی نکردید چون بله این راجبشون صحبت کردیم. حالا برای کارگاه اومدن خانم عاطفه خانم اصلا از قم تشریف آوردن برای کارگاه. بله کارگاه گلبری که کارهای رابعه خانم دیدیم. رابعه خانم هم ایشون هستن. بله. آره مهمون خیلی خوب. یه 2 هفته یه بنده خدا اینجا توی پذیرایی به ما کمک میکنه، هم توی نقاشی تزیین هنرمنده ماشاءالله. بله خواهرزاده خود دیده بودیش؟ بله اکرم خانم هم خواهرمه که یکی از پایه‌های خیلی محکم اقامت کار تو پذیرایی یا تو همراهی یا آشپزی. بله مادر با خانواده دیگه ستون اصلی مادره، بعدم دیگه خواهر برادرام خب پشت پرده‌ام پیدا نیستن. من عاطفه نظری هستم، از قم اومدم اقامتگاه عمه رباب. این ورکشاپی که الان هستیم ورکشاپ هنر تذهیب روی گل. بعد دوستان معرفی نکرد. دوستان کجا اومدن؟ مهیلا خانم از ساری اومده. ایشون هم که استادمون هستن رابعه خانم از کرج. مربی شما هستن؟ بله. من متوجه نشدم خانم نظری چه اتفاقی میفته اینجا؟ یعنی شما چجوری پیدا میکنید؟ چجوری داوطلب میان یا هزینه‌ای داره؟ چجوری میاد اینجا اتفاق میفته؟ این اتفاق ورکشاپ ها جدا برگزار میشه. بچه‌هایی که داوطلب میانم جدا هستن. حالا احتمالاً باشون صحبت کردید بچه‌های داوطلب رو. ما از طریق پیج با ورکشاپ ها اطلاع رسانی میشه. ورکشاپ ها ما هماهنگی ها رو انجام میدیم و ورکشاپ های 2 روزه 3 روزه. ورکشاپ قبلی که بودیم کار با خشت و گل بود، خیلی جذاب بود. همچنان من مایلم که حتی بیام اینجا کار کنم، خشت بزنیم و با گل کار کنیم. بسیار خیلی خوب. شما خانم چیکار می‌کنید؟ منم هم از ورکشاپ قبلی اومدم کار با خشت و گل و اصلا اونجا اون ورکشاپ و اون فضای ورکشاپ باعث شد که ما با هم دوست شد. اصلا کلا فضای اینجا یه جوریه که هر کی میاد اینجا با بقیه جمع دوست میشه. یه جمعیه که آره دقیقاً. من رابعه هستم، از کرج اومدم برای کار داوطلبانه در واقع اومدم.
و اینجا شروع کردیم همکاری کردن با آقای طاهرنیا، شروع کردیم داخل ابرخشت رو طراحی کردیم و حالا نمیدونم تصاویرش رو دیدیم یا نه. شروع کردیم حالا با گل کار کردن که یه ترکیبی بشه از گل و حالا هنر تصیب که همون در واقع طراحی سنتی هستش. و خب دیدیم چیز جالبی به دست آوردیم و آقای طاهرنیا دیگه پیشنهاد دادن که توی کارگاه خودشون این تصیب هم اضافه کنیم و دیگه خودشون حالا اطلاع رسانی کردن از طریق پیجشون و بچه ها تشریف آوردن و در خدمتشون بودیم. الان چیکار میکنی مادر من؟ دارم مشت خمیر بدم. خمیر رو در واقع وزن میدیم برای نون پختن. بله خمیر وزن میدم برای چپاتی پختن. زمان قدیم که واسه پیش آسیو دست گندم خورد کنه حال آرد تازه رد پارچه بکشم روش گرم باشه برای 10 دقیقه 20 دقیقه دیگه. خب بگم این مالی دانش اصلا ما بگیم کاسه هم میگیم کاسه کشک مالی، این کاسه کشک مالی. بله بعد برجستگی داره، برجستگی داره، کشک میذاره. آره مثلا همونجوری آره توی یه چیزم زبره برای اینکه دسته که این بسیار داریم حسابیم قشنگ آب بشن. وقت الان که میگن که بیست آب کشک تو فکر کنم به خاطر اینکه میزن تو آسیاب دیگه معمولا میگن اون میگیم حسابی دارن کارت انجام بده یه چیزی. آره مشغول کار خودت باش، کارت انجام بده. شما آره کار کشتاویدن هم خودش کار خیلی کار پر زحمتی بود. آره تیکه تیکه کاری که می‌خواستم بکنم همش این چیه آقا؟ این چیه الان لایو داری؟ این روغن دنبه. روغن دنبه. بله روغن دنبه. اینجا ما سعی میکنیم جدا همون چیزایی که بوده روغنایی بدون استفاده کنیم. بعد روغن دنبه به چی اضافه میکنید الان؟ پیاز. پیاز. بله. روغن دنبه و پیاز داغ. برای کشک تا ما در کشکش آماده میشه پیاز داغش آماده باشه که ترجش درست کنه برای شام.
گل افروز چادر شب رنگ داره، زره پوشیده از جنگ داره، برای کشتن بیچاره نجما زمین و آسمون را تنگ داره. به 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 به. آفرین آفرین. سلام. یادت اومدن که آره شخصت داره فکر می‌کنه. آره کشکیز تو خوشقه کشکان ولو بودی تقلب بهش میرسن. دارم کش سویدی تقلب دارم خوب بشه. کش سویدی تو یخ شده با تقلب بهش میرسن. خب دیگه تزیری فیلم نگی یکی چایی هم بخوری آیه سری عزیز با دست در نکنه البته. میخون نه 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 نه. نه من آبیشن هم میریزم، حالا بعضی هم میریزم این برگ اوشون رو بخوره ما کمش بریز. آره کموش میکنم ما. خب زرد چوب هم خوبشه میریزم. تا اینجا آبیشن و زرچوبو نه نه ازم. نه بله اینم خب اینم حالا عدی کاریش هم بکنم تمام همون عدیش معطره. خب گردوش هم من بریزم که چیه این؟ گردوه گردوه. بله گردو هم خود گردو ما نه که تب بکنه خود و بروغ هم بندازه برمی کشک اومدی نمک داره نمکش خیلی کم بکن یا اصلا نمکش ندید. این کشک شوره کم بشو کنم بیا نمک هم بکنم بسش حالا این هم ماما آماده کشک شد آماده شما اینها داره آده بده من ده بخواه خودت بریزی بیا این دست رو میسوزن دست رو نسوزن موازه باش موازه. بسیار یکی ذروق هم میشه ما پیش نیمودن نه یکی ذروق او هم بگردن توش نمکی چرا پارچو خوردم این پارچو بده باشتم میگیرم مادر میگیرم مادر خب کشک هم اضافه کرد. بله خب الان کشکی اضافه کردیم چقدر باید بخوره؟ این حالا بعضی جا اتفاقا مثل اصفهان اینا میگن کال جوش ما میگیم کجوش. خیلی مدت ها فکر می‌کردیم چرا میگن کنجوش یا کال جوش. امشب رازش باشه. آره خیلی نمیدونم. بله ببینید این الان دیگه میاد که قول بخوره اون گوشه رو میدهیم دیگه تو این مرحله که رسید آماده. آره ما دیگه این نوبرش میدهیم میخواد و نمیخواد که قول بخوره برداشته. به چه شد. خب حالا مادر بذار من برش دارم خیلی دارم الان میخواییم نون بسازیم. خب این بردارم ماما در دیگه خمیره موقع ببینی شما ما خمیری گرفتیم. خمیره اون وقت دیدی چقدر پایین بود وقتی ما در چیزمه که آره الان چقدر اومده بالاتر نصف چیز اومده خمیره الان رسیده الان آماده برای منحنیاش خوب شده. از قرار معلوم خمیریش باید کم شل باشه درسته؟ خمیر با خیلی شل باشه. نه خب من بریزم اما الان چی میریزی روش؟ این هم یه سری حالا مادر مگه آلو عدوه خشخاشه؟ تخماگش نیست بله سیادونه گل رنگ زیره خشخاش هم داشت قدیم آره خشخاش میریختن آره؟ الان بهش بریدم من اینجا مسئولیتم خیلی
ما دست خیسه بذار روش بذار که داره برات میکنی نگیزه ها؟ اینم خب ماما این وردارم یا رو همین موقع بذاری ها چون هر روز خیلی بده بیار مقاله بیدم نه ماما آتیش زیاد نیست من ندارم نه گو داره آتیشش هم یکی پاشو هم میخوام دو تا پاشو هم بیار دست در نکن لسه کاسه اونا بیاری یک بار اگه ایشالا نونو خرشی دارون قد باشه که نونو خوش کنه همینجا مخیم کلجوشه سریع بیام دوباره کمک برم کمک کنم نه دست نه دست در نکنم جلن خواهده باشه چه بوی حامد جان اینجا هر که نان از عمل خیش خورد اگر شام موقع باید خودت بپزیم ما تنورش گفته باشم ما تنورش تنورش ساختی راست میگه آقا هم تو تنور خیلی کمک کرد حالا میده درست کردنش آره شما هم فکر کنم باید تجربه کنم آره بد نی حالا نون اولی معمولا بذار رسید الان نرسیده رسیده یه من میام شد یه چیزی تو مایه بربری شد بربری گردا یکم کوچولو این الان چه اتفاقی افتاد؟ این یک وعده خوراکی ما اینجا توی روستا همین بوده یعنی دقیقا زمانی که این داغ پخته میشد کاسه روغن هم بغلش بود و بعد این خودش یک وعده غذا بود خدای خوبم بود دیگه روغن دنبه گوسفند و بسم الله مرسی بفهم زیاده نه خوبه یه با هم بچه ها تقسیم کنید اون بس خوبه سعی کرد رایش کنم خوبه؟ بده آقا این بده منو خوش بچه ها بدید این مرتبه کنم یه خوشی بده اینا اینجا آه داریم بزنی همونجا بیا بفرمایید این هم دیگه خوش اگر میخواد کلیک کنید یه کوچولو بده بغلی ای بابا ما داریم چیز میگیم خودت هم بیا حس گرفته بود طبیعی یه آپشن باباش باید فکر من بستنی کنم بعد میگه با بعد علکی گفت بعد من چند بار ازش بستنی خواستم گفت خرابه دست با بستنی خرابه نفهمی سبزی تموم یعنی به موقع گذاشتی ها هیزمو بله دفعه قبلش اتفاقی شلغم هایی که با هم صبح چیدیم یاده آها آره یادم آره اصلا خاطرم نبود شلغم ها رو برای چی چیدیم آره شلغم حالا شلغم های
بومی و غیر بومی داریم، یعنی بازاری و غیر بازاری داریم. ببینید شلغم ها دو نمونه‌ان. یکی شلغمایی که خوراکیان به اصطلاح برای خوردن خودمون میکاریم، یکی نوع شلغم دیگه که برای بوزا و حیوونا و گوسفندا. شلغم خوراکی ما میگیم شلغم آرتوک، شلغمیه که وقتی پخته میشه یه به اصطلاح خیلی آب نداره، بافت سفتی داره. اونا شلغم خوراکی هم. آره از همون شلغم ما دو نمونه‌شو کاشتیم اینجا. اون کورتی که رفتیم با هم دیگه کندیم شلغم خوراکی مال خودمونه. بله. چی شد تصمیم به این کار گرفت؟ خب ببینید شاید اصلا نشه اسمشو گذاشت کار. این زندگیه، یه سبک زندگیه. اصلا نمیشه مثلا بهش گفت آقا من دارم این کار رو انجام بدم. بومگردی واقعی مثلا کسایی که حالا به قول شما ما خیلی نمیخوایم واردش بشیم، خیلی از اتفاقایی که میفته توی حالا جایی که مرکز اقامتی شده، خب یه داستانیه برای که واقعا مثلا بیزینسی به قول امروز زیاد داره بهش نگاه میشه. نمیگم ما نگاه بیزینسی نداریم، اتفاقا ما از داریم بله داریم کسب درآمد میکنیم از این راه، ولی نخواستیم که مثلا نظرمون تو در وهله اول اون نبوده. من از دارم زندگی میکنم دیگه اینجا، این سبک زندگی من اصلا شما دیدید دیگه، ساخت و ساز و یه خونه که دائما انگار بنایی هم توشه، یه خونه واقعی روستاییه. بعضی از مسافرایی که آشنا نیستن مثلا میان و مهمون ما میشن اینجا که من میگم مسافر، واقعا اونا خب آشنایی ندارن. مثلا میاد گیر میده که آقا چرا فرغون اینجاه، چرا بیل، چرا کلنگ، چرا خاک ریخته اینجا. خونه گلی دائما مثل خود بدن آدم بمونه، شما باید همیشه مواظبش باشی. خونه گلی اصلا همیشه نیاز به مرمت داره، دائما درگیرش هستیم. از اون ورم خب زندگی هم میکنیم، حالا خورد و خوراک و این داستانا و هر کی هم که بیاد تو همه اینا شریک و سهیمه. من اصلا شاید بتونم اینطوری بگم داستان اینجا رو مثلا بیشتر از این که میگم بهش نگاه مثلا زندگی دارم، فضایی که وجود داره یه فضای اشتراکی فرضش کردم، میدونید، حالا تو هر زمینه‌ای که باشه. انگار مثلا یه زمین بازیه، مثل یه ورزشگاهی که مثلا خب تیم از فلان جا میاد، از فلان کشور میاد تو زمین بازیشون رو میکنن میرن. من اینطوری برای خودم تصور کردم که اینجا میگه زمین بازی و هر بازی بلده بیاد، بقیه هم دارن همراهی میکنن. یه تعریفی داشته باشی از مجموعه خودت که دوستانی هم که ببینن با اطلاعات باشن، کسی بخواد بیاد اینجا بدونه کجا میخواد بیاد و شرایطش چجوریه و آدرس و این چیزا رو میتونید بفهمید. آره والا دیگه اگه آدرس بدیم خود دیگه میشه همون داستان دیگه قرارش کسی اونی که فقط بیاد باید بگرده پیدا کنه. همون کار فلسفی کارتونه. آره ببینید در خونه خب بازه به روی همه، هر کی تشریف بیاره قدمش به چشم. ما اصلا دیدید شبام در خونه نمیبندید خیلی وقتا و هر ساعت هم که برسن مهمون داریم که میگه آقا من ببخشید دیر میشه، مثلا ممکنه ساعت 12 برسم، میگه آقا شما ساعت 3 اگه رسیدید نگران نباش، مستقیم صاف که بیایی تو میرسی به در اتاق من. البته که مثلا سیستم‌های مختلف داستان‌های مختلفی داریم. الان واقعا فرصتش نیست که من بخوام بگم که آقا اینجوری شبیه انقدر این آدرس من این فلان من، واقعا باید ببینیم تمشون چیه، چه درخواستی دارن. ما چند تا گروه مثلا مهمون داریم، کسایی داریم که باشون در ارتباط هستیم. یکی که مثلا بین راه سفرش از شمال داره میره جنوب، مثلا از تهران میخواد بره سمت جنوب، میخواد بیاد اینجا یکی شب بخوابه، یکی شب مثلا بعد از ظهر میرسه اینجا باشه و یه شام یا یه صبح زودم بره. خب این یه جوری ما باید باش برخورد بکنیم. یکیه که مثلا میاد میخواد تو کارگاه آموزشی شرکت بکنه، خب اون داستان خودش رو داره، باید ببینیم تاریخ‌ها رو با هم دیگه هماهنگ بکنیم و داستان پذیرش خودش رو داره. خب یکی که واقعا دنبال بوم و برگردیه به فرمایش شما، خب اونا دوباره اصلا داستانشون کاملا متفاوته. اون نوع خدماتی که ما میدیم، وقت و انرژی که ما براشون باید بذاریم، اینا
فرق میکنه. در هر صورت ممنونم، خیلی ممنون که دارید لطف بزرگی میکنید که من بتونم مثلا اینجا حالا یه ارتباطی بگیرم. خیلی راحت حالا ما یکی همون عمه رو به فارسی هم سرچ بکنن تو اینستاگرام، ما یه صفحه‌ای داریم که هر از گاهی یه اطلاعی میذاریم، یه چیزایی توش. بریم سر کارمون. شلغمات کجا رسید؟ شلغمو من دارم سراشو میگیرم. این قسمتش سهم بزاه که صبح با هم دیگه بریم بدیمشون. این قسمت هم انشالله باید فقط برم بشورم، یکی آب بزنم و بیام بذاریم رو آتیش. آتیشش داره آماده میشه. من برم اینه بشورم و شو بیام. من رفتم شلغمه شستم و اومدم. خب دیگه الان آتیشون آماده برای شلغم. بله ببین ما میدونم بذاریم روش گذاریم که بشه. الان آتیشو ببین بونی من نمیگیری. خود چرا شلغم هم دوم داره؟ ما دومش نمیگیریم، ما خود تیرونی نیستیم. شلغم باشه دومش هم کار میادن. حالا من بهت میگم آب نصف هدم پر نموکنیم. اینه دارن دروش موکمشه. چطور؟ والا میگم خب ما خب بچه تیرون نیستیم، بچه اعظم هستیم. یکی رفیق داریم ما اتفاقا تیرون هم بشینه. حالا دیگه ببخشی آفاد ما رفیق شده من بره این شوخی بکنم. اون میگه که ما خب بچه تیرونی، ما بچه اعظم هستیم و ساده هستیم و مثل شما دیوونه هستیم. ببخشید دیگه این شوخی. آره این تکی کلا میرفق مهاجمه. اومد. ببین دو میگه ما گفتم به درد میخوره. شلغم خوشمزه‌ای که. آره شلغم. فکر کنم بسته شده دیگه. اوکی. آقا درود بر شما. سلام. خسته نباشی. کجا آقا الف؟ من رفتم مشو علف بشینم بره بزرگا و ما دیگه کجا ما خدمت شما دیگه مرخص میشیم و رفتیم زحمت میکنیم. حالا بریم اینا رو ببینیم. اینا برای گوسفندان میبریم. خب جالبه. بفرمایید. چه خبره این سموگی مثلا کجا ما بریم که ما دیگه ما هم بریم دنبال ادامه حالمون رو. بریم کورم کو. آره. نه این قرار آرمه. اینو با خدا بیام زحمت هر وقتی که میوردم یه چیزی میگفت که الفبا دون کن. الفبا میگفت دون کن. دون کن. دون یعنی پخشش کنیم که اینا دعواشون نشه. فاصلشون زیاد باشه بتونن بخورن و پامال نکنن، خراب نکنن و اینا دیگه. حالا شانس شما حالا اوسن اصلا با بزدن تا دومه دیگه اسفند دیگه تا شهری و هر وقتی که سرت گرفته تو نصیبیه
اینا دیگه وقت می‌تونی زاییدنشون. شیر بدوشی. آها. زاییدنشون خب اسفنده. آه. اسفنده که شروع میشه دو میتونی شیر هم بدوشی، اینجا خودت شیر بدوشی. بله. اونجا رو گاز داغ کنی رو آتیشو. یعنی این داستان هم دارید، یعنی شیر بله دوشیدن و بله. دیگه شیر دوشیدن بسیار عالی. شروندنشون داره ما. اینو با گوسفندای خونگیون هستن. گله خونگی بیابون ها، گله بیابون فهم. گله بیابون ذاتشون عظیمه. ببین اون دوباره. آفرین. باریکلا ماشاءالله. شما چطور بودی هم؟ آره. دوباره باریکلا. در کوچه ما کلاه سیاه پیدا شد، در زیر کلاه قرص ما پیدا شد. به به. قربون کریمی و رحیمی خدا، امشب شب ما نبود ما پیدا شد. به به به. دست شما در نکنه. شما خودتون ماهید، زنده باشید، زیبایید، سلامت. ماشاءالله. سلامت. دل رؤوف و مهربانی خیلی دارید. هم خوش اومدید، زحمت کشیدید. سلامت باشین. ما دیگه از خدمت شما مرخص میشیم دیگه. خدا نگهدار. خداحافظ شما. خدا نگهدار. به سلامت. خیلی محبت کردین. خدا نگهدار. خدا نگهدار. امید دیدارتون. خداحافظ. سلام باشید ان شاء الله. خدا نگهدار. موفق باشید. خدا نگهدار. به سلامت.